باور داریم که اتفاقاتی در این عالم هست که ممکنه با متر و معیار علمی و دو تا چهار تای ریاضی نشه محاسبش کرد. اما در نگاه درون دینی ما اعتقاد به ماوراء الطبیعه، اعتقاد به متافیزیک اصلا نه اینکه امر عادی است بلکه بخشی از این باور محسوب میشه. حالا میخوام دست شما رو بگیرم به سمت و سوی قصه‌ای ببرم که اعتقاد به متافیزیک و باور دینی درش حرف اول رو میزنه. آقای یزدی زاده خیلی خوش آمدی. خیلی ممنون و متشکر. زنده باشین. حاج خانم خیلی خوش اومدین. ممنون. لهجه میگه کرمونی هستین. بله کرمونی. خیلی خوش اومدین. خیلی خوش اومدین. خواهش میکنم. خیلی ممنون. آقای یزدی زاده ماجرا از کجا شروع شد؟ ماجرا از سال 85 پیکر 5 شهید گمنام در تهران به صورت مفقود گمنام تشییع جنازه شد و بنده این صحنه را از تلویزیون دیدم و یک لحظه منقلب شدم و دلم شکست و گفتم آیا، چون این صحنه رو من از تلویزیون نگاه می کردم و با خودم گفتم آیا این شهدایی که دارن تشییع میشن آیا پدر و مادر این شهیدان در قید حیات هست؟ کاش که بدونن مثلا اینا فرزندانشونن. آره یه همچین چیزی دیگه، درسته؟ یه همچین چیزی بله گفتین. با خودم گفتم و خوابیدم. شب در عالم خواب همین صحنه‌ای که من از تلویزیون نگاه می‌کردم آمد به خوابم که من هم در بین مردم بودم و داشتم این شهدا رو تشییع جنازه می‌کردم و این شهدا رو بردیم تا یه محوطه‌ای بود که زمین خالی بود و دور این زمین خالی سیم خاردار کشیده شده بود و ما مردم پشت این سیم خاردارها وایسادیم و 5 شهید رو وارد این محوطه کردند و ما همینجور پشت سیم خاردارها ایستاده بودیم. دیدم یه نفر با لباس سبز پاسداری از کنار این شهیدا به طرف من آمد کنار من، گفت آقا با شما کار دارند. من گفتم این بنده خدا من اشتباه گرفته، من کاری ندارم آخه. بله. خب گفتم با حال این که من اشتباه گرفته من خیلی دلم میخواست این شهیدا رو از نزدیک ببینم، لذا برم حالا که صدا میکنه. بله. آمدم سریعا وارد شدم، در باز شد، من وارد این محوطه شدم، دوباره مجددا در بسته شد. به همراه این پاسدار آمدم کنار تابوت این شهدا ایستادم، گفتم بفرمایید آقا به شما اجازه میدیم که یکی از این شهدا رو شما دفن کنید، حالا هر کدوم خودتون میخواهید میتونید قبول کنید. من ناخودآگاه اومدم کنار تابوت سومی ایستادم و گفتم من این شهید سومی رو دفن میکنم. یعنی وسطی؟ بله وسطی، از هر طرفی که نگاه بکنید به شماره سومی وسطی میشه. بعد من میدونستم تا عالم خواب این شهدا گمنام هستند. بعد از 24 سال مفقودیت این شهدا رو آورده بودن تشییع جنازه میکردن. یک مشت خاک و استخوان بیشتر نبودند و از زمانی که این شهید از تابوت بیرون آوردن رو دستا من گذاشتند و به من گفتند وارد قبر بشو و برو این شهید رو تدفین کن، که من با یه زبان حالی از امام حسین این شهید همینجور که رو دستام بود وارد قبر شدن به صورت عمودی و افقی، که رفتم این شهید رو خاک گذاشتم همینجور که زبان حال امام حسین رو میخوندم. یک زمان دیدم قبر به صورت یک اتاق 4x6 حدوداً در اومد و شهیدم کامل شد. شهید کامل شد و روی تختی حاضر شد و من هم این زبان حال زمانی میخونم آقا رسالت، شهیدم شروع به سینه زدن کرد. یادت چه زبان حالی میخوندی؟ بله دقیقاً. چی میگفتی؟ من یه زبان حالی از امام حسین میخوندم که چون مداح هیئت هستن. خب بخونین برام. آره هیئت هستن. بخونین برام. تو هیئت میخونده اونجا هم همینجور میخونده. میگفتم بله ارز آمده زمین کربلا که شد سر حسین ز پیکرش جدا، ز هر طرف رسد
صدای یا حسین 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 زهر طرف رسد صدای زمزمه صدای زمزمه صدای زمزمه صدای گریه علی و فاطمه علی و فاطمه علی و فاطمه حسین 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 ما این زبانها رو میخوندیم شهیدم سینه میزد من خیلی میخواستم بفهمم این شهید کجایی است آیا این شهید خودشو با من معرفی نمیکنه دیدم خود شهید منو صدا زد گفت آیدولا بیاد کنار من کار دارم که من با همون ترس و وحشتی داشتم رفتم کنار شهید دو زانو نشستم و شروع کردم به سوال پرسیدن از این شهید گفتم آقای شهید که من هنوز اسمش هم نمیدونستم به عنوان آقای شهید من صداش میزدم گفتم آقای شهید من یکی از خدمتگزاران امام حسینم و یکی از نوکران حضرت رقیه هستم مسئول هیئت حضرت رقیه هستم آیا خدمتگزاری ما مورد قبول هست یا ما خودمون بازی میدیم گفت به تمام مردم اعلام کن هر جا میری این صحبت رو بگو به مردم بگو هر کسی که یک قدم به طرف ما شهدا و امام حسین برداره ما 10 قدم به طرفش قدم برمیداریم 100 قدم به طرفش قدم برمیداریم بله مورد قبول درگاه خدا هست اینجا خودشو معرفی کرد گفت من اسمم حسینه فامیلم عرب نژاده اسم بابام اکبر مشهورم به حسین اکبر بچه خانوکم بعد زمانی که این شهید خودشو به ما معرفی کرد ما هم قول دادیم که این امر رو به خانوادش برسونیم اطلاع بدیم خانوادش رو از نگرانی در بیاریم بعد همینجا دیگه شهید از ما خداحافظی کرد و قبر مجددا برگشت و همون حالت اولیه خودش من از قبر اومدم بیرون نگاه کردم دیدم قبر سومی قبر این شهید هسته و زمانی که ما از خواب بلند شدیم آقای رسالت که خدا میدونه ما اینقدر از نظر جسمی خراب بودیم که جرأت نمی‌کردیم بریم به این خانواده اطلاع بدیم گفتم من اگر برم همچین خانواده‌ای باشه همچین شهیدی هم داده باشن باشه که من همچین حرفی بزنم بگم من خواب دیدم اون خانواده اصلا قبول نمیکنه. خب الان اینجا یه نقطه بذار آقای عبدالله ببین ما وقتی خواب میبینیم از خواب که بیدار میشیم مگه اینکه خیلی برامون مهم باشه یا یه جایی یادداشت بکنیم دیگه اینقدر رنگی به قول امروزی‌ها تو ذهنمون نیست با جزئیات شما یادت موند اسمش رو خانواده‌اش رو روستاش رو یادت نرفت از خواب بلند شدی کی دنبال این قصه رفتی این مهمه برامونا همون شب بیدار شد خوابشون به ما گفت برای شما تعریف کرد بله گفت همچی شده همچی جریانی شده من اینجور خوابی دیدم یعنی وقتی هم برام تعریف میکرد گفت من جوری خواب دیدم مثل کلا خودم تو تشییع جنازه بودم. خب از کی افتادین دنبال این خواب؟ نمیرفتین چون جسمانی خیلی خراب بود. یعنی یه مدتی گذشت. نمیرفت. چند روز گذشت. چند روز گذشت. اینم خیلی ما اصرار کردیم قبول کرد. چون میترسه میگم ما بریم بگیم خب خانواده قبول نمیکنن. باور نمیکنن. بله خب چون خیلی جسمانیش خراب میگفت الان بگم اونا فکر میکنن ما میخوام مثلا این مبلغ پولی ازشون بگیریم. یعنی چیزی سرهم کردیم. بله. چیزی سرهم کردیم که مبلغ پولی ازشون. چند روز گذشت با کی رفتی؟ تنها رفتی؟ تصمیم گرفتی یه 2 نفر با خودت بیان که تایید بکنن این حرفو؟ چه جوری رفتی نه گفتی؟ چون که خانمم از خانواده شهدا بود و برادرمون هم جانباز بود خدا رحمتش کنه این دوتا باعث شدن که منو حرکت دادم به طرف شهر خانوک. چشم انتظاری بدایی رفتیم تو شهر خانوک که خلاصه
خیلی مشکل با مشکلات گشتیم این خانواده رو پیدا کردیم. خلاصه از چند دفعه جستجو کردیم و خلاصه سوال کردیم و با مشکلات رفتیم به این خانواده رسیدیم. زمانی که با بابای شهید ما اعلام کردیم همچی خوابی دیدیم، بابای شهید قبول نکرد. بعد دوباره مجددا ما رو صدا زد داخل خونه، گفت تو پسر منو به خواب دیدی که دیگه حتما باید چهرهش تو نظرت باشه. گفتم بله. ما رو برد داخل اتاق نشوند، چند تا عکس شهید آورد جلو ما، گفت کدوم یکی از این شهیدا پسر ما هستن. بعد عکس پسرشون داخل این شهیدان نبود. ما نگاه کردیم و گفتیم آقا ببخشید، ما شهیدی که ما خواب دیدیم داخل این شهیدان نیست. یا ما اشتباه اومدیم یا اشتباه کردیم. دوباره مجددا رفت عکس 2 تا شهید دیگه برداشت اومد. همینطور که اومد من عکسی سمت دست راستشون بود، گفتم آقا این شهیدی که دست راستتون هست من این شهید رو خواب دیدم. حالا این شهید اگر شهید شما هست من همینشون رو خواب دیدم، اگر نیست که من اشتباه اومدم. بله. اینجا دیگه بنده خدا تا یه حدی قبول کرد که ما همچی خوابی دیدیم. راجب این شهید گمنام بالاخره پدر قبول کرد که شما یه خبری دارین ازش، درسته؟ بله. یه چیزی بله، چون امتحان کرد یه چیزی حس بهش دست داد. بعد چی کار کردین؟ خودش هم دیگه تماس گرفت با سردار اسدی، خدا رحمتش کنه. ایشون به همراه سردار شوشتری تو زاهدان شهید شد. منطقه زاهدان شهید شدند. ایشون بلافاصله وارد عمل شدند که بعد اومدن آزمایش‌های دی ان ای نگاه کردن، آزمایش دی ان ای گرفتن. از همون 5 شهیدی که اون روز تو تهران داشت تشییع می‌شد ها؟ از پدر مادر بله. شهید، از پدر مادر شهید و از بله. 5 شهید. بله خب؟ بله. آزمایش دی ان ای گرفتن، دیدن واقعا که همون شهید ما خواب دیدیم شهید حسین عرب نژاد است. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. الله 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 ما شاء الله. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الله يا سلام يا سلام، سلم يا سلام سلم. ولست أبالي حين أقتل شهيدا على أي جنب كان في الله مضجعي، فذلك في ذات الإله، وإن يشاء يبارك على أشلاء شلو ممزع. ولست بمبتل للعدو تخشعا ولا جزعا، إني إلى الله مرجعي.
به جمع ما آقای عرب نژاد اضافه شده. آقای عرب نژاد شما کامل خودتون رو معرفی کنیم ما با شما آشنا بشیم. عرض ادب و سلام دارم علیکم خدمت السلام. شما و بینندگان عزیز. عرض تسلیت دارم. ایام شهادت حضرت علی انشالله از شیعیان این حضرت باشیم. بنده مصطفی عرب نژاد هستم، برادر شهید عبدالحسین عرب نژاد و پسرعموی شهید حسین عرب نژاد. خدمت کنم که داستان این دو تا شهید، چون حالا داستان اولش شهید حسین و آقای عزیزاده صحبت کردن، دو تا شهید هم پسرعمو، یکی سال 61 شهید میشه کوشک، عملیات بیت المقدس شب آزادسازی خرمشهر. یکی سال 67 شهید میشه برادر من عبدالحسین، عملیات بیت المقدس 7 منطقه عملیاتی شرمچه پشت کانال ماهی. سال 85 بعد از تفحصی که انجام میشه خب 5 تا شهید تو مسجد فائق حساب به خاک میسپارن که داستانش تا اینجا که آیه یزدزاده صحبت کردن. بعد از اون که عکس‌ها رو نشون دادم عموی ما به سردار شهید حسین اسدی که گفتم بعداً شهید شد، بیشون اطلاع میدن ایشون چون اون موقع هم مسئول هیئت شهدا بود، هم توی لشکر بود، لشکر سالالله، و همین که اون شب عملیات با این شهید حسین عرب نژاد همراه بود، توی یه گردان بود. وقتی داستان میگه ایشون از زنگ میزنه تهران به تفحص آقای سردار باقرزاده، میگه اصلا همچین تشریح بوده، میگن بله 5 تا شهید بوده، تشریح کردن و مختصات میگه با کار که عملیاتی تقریبا مراجعه میکنن. بعد میان تهران برسن خدمت آقای سردار باقرزاده. اینجا عمومی ما با همین شهید حسین اسدی برادر خانم ما هست، میان تهران، ما جون میشم با اینا ملحق میشم، اینا با هم میریم سردار. اینا با هم سردار دیگه تایید کردن که این شهید هم شهید شماست و حتی به عمومون گفتن که میتونید چون تایید شده میتونید حتی نبش قلب کنید، میتونید از اینجا ببرید تهران، برید کرمان و خانوک دفن کنید. که به عمومی ما گفت چون خود شهید خواسته تهران خاک بشه دیگه نه همینجاست. بعد ما دیگه مراجعه میکنیم به مسجد فائق. اون زمان آقا حسینی که آقا حسینی اخلاق در بله خدا رحمتش کنه، اون زمان زنده بودن. مسجد فائق قدیم هم بود یادمه، رفتیم اونجا و خدمت ایشون رو داستان تعریف کردیم و یه مراسمی گذاشتن و همشهری‌ها اومدن و یه مراسم تو مسجد فائق گذاشتن برای شهید. بعد مراسم بعدش هم خوب خانلوک برگزار شد. خب این سال 85 اتفاق افتاد، رفت سال 91. خب یکی از دوستان ما دانشگاه بقیه‌الله بود، به ما گفت یه دستگاه دی ان ای آوردن بیاد مرکز ژنتیک دانشگاه بقیه‌الله. خب تکلیف حسین که معلوم شد، حسین مشخص حسین شد. با همون خواب آقای یزدزاده پدر اوکی همه چی مشخص شد. شما الان دنبال عبدالحسین. ما این 85 بود، بله ما 91 عبدالحسین. بله بیاد اونجا یه فرمی از پر کن، یه خون بده، چون میبایست خون پدر مادر باشه با استخوانی که از قبلا از شهدا توی بانک اطلاعات مرکز ژنتیک گذاشته بودن و دی ان ای استخوان‌ها رو مشخص کرده بودن. بعد خون پدر مادر یا اگر پدر مادر نبود یکی از پدرها یا مادر با یک فرزندان. ما بابامون خدا بیامرز چند سال قبلش فوت کرده بود. رفتم اونجا، من خون دادم به داداشم، زنگ زدم کرمان، گفتم یه همچین قضیه است، مادر رو بدون اینکه اطلاع بهش بدی چی هست امیدوارش نکن، ببر خون بده فقط. ببر زرند، یه خون بگیر، به زرند رفتی بگو خون رو توی چیز خاص بگذارن تو یخ که منعقد نشه، خون رو بفرست تهران، من برم بدم اینجا. خون رو با پرواز فرستاد اینجا و من گرفتم دادم مرکز ژنتیک. حالا اواخر سال 91 بود. بعد از اینکه دی ان مشخص شد به ما اعلام کردم که شهید شما پیدا شده و تو تهران مثلا خاک سپرده شده. خب موقع مشخص نبود کجاست. منم چون تو شهری که شهید ملاتی که اونجا ساکن هستم فکر کردم خب 5 تا شهید گمنام داشتیم جای دیگه، هی فکر می‌کردم کجای داداش مال خاک چند. تا رفت بعد از تعطیلات عید 92 ما رفتیم مرکز ژنتیک، یه نامه ما دادم به معراج شهدا و یه کد
شناسایی دادم که ما این کد شناسایی بردیم اونجا معراج شهدا. جناب فرهنگ بود، گفتم بعد چک کرد گفت که مسجد فاق خاک. وقتی اینجوری گفت من خودم لرزیدم، ترسیدم، گفتم نکنه اشتباه شده باشه با این. یعنی همون منظور همونه. آره شاید اشتباه شده. بعد به جناب فرهنگ اونجا بود گفتم میشه کارتای تفحص اینا رو بیارید من ببینم همه 5 تا شهیدو. وقتی کارتای تفحص آورد دیدم حسین که همون کوشک شهید شده بود. من تو عملیات حسین شهید شد، منم بودم همون شب چیز تو عملیات بودم. خود کوشک شهید شد، مشخص بود محل تفاوت کوشک. عبدالحسین که کناریش بود نوشته بود محل تفاوت پشت کانال ماهی. منطقه که اونجا تو اون عملیات دوستان شهید جنازه داداش ما که شهید شده بود دیده بودن. بعد وقتی اینجوری شد خب ما دیگه مطمئن شدیم که هست. حالا شگفتی این داستان این دو تا شهید که به سرمو هستن یکی این که اون 61 شهید میشه، اون 67، اون کوشک شهید میشه، اون شلمچه، اون متولد سال 42، اون 47 48 که 6 سال فاصله ولادت، 6 سال شهادت. فاصله شهادت با یه فاصله مکانی و یه فاصله زمانی بازم 6 سال. ولی خب در کنار هم حالا جوری تفاوت میشه، کنار خواب میشن، ولی خب سال 80 من پسرمون مشخص میشه با خوابشون. عجب. سال 91 یعنی عبدالحسین کنار حسین الان بوده. بله ما نمیدونستیم. بله الان که حسینه. و الان مشخص شد که بالاخره این دوتا پسر عمو کنار هم که هر دو شهید گمنام آره. بودن. ما حتی بابامون خدا بیامرز ما سالگرد امام هر سال میامدن تهران، ما با هم میرفتیم سر مزار این شهدا برای زیارت پسر عمومون. یک سال یادمون گفت که کاش که عبدالحسین ما هم پیدا میشن. بالا سر حسین بود، کاش که عبدالحسین ما هم پیدا میشد. حالا خدا به دلش زده بود به هر چیزی بود، شاید بالا سر عبدالحسین هم بود، ولی میگم کاش که عبدالحسین ما هم پیدا میشد. من یه بار یه خطیشو بگم چون خیلی داستان پیچیده شد. 5 شهید گمنام در تهران تشییع میشن. آقای یزدیزاده خواب میبینه، یکی از این شهدا خودش رو معرفی میکنه به آقای یزدیزاده و میگه شما برو به خانواده من بگو و در واقع پیکر من رو شناسایی کن و بهشون بگو که من اینجا هستم. این شهید پیدا میشود در مسجد فائق تهران، ثبت میشه، سنگ قبر میخوره و پسر عمویی داشته که او هم مفقود جسد بوده. بله. این پسر عمو هم بعد از 6 سال که تحت عنوان شهید گمنام بوده در کنار او شناسایی می شود. یعنی 2 تا پسر عمو که هر دو شهید گمنام بودن طی یک مکاشفه و طی یک اتفاقی که از ذهن آدمی مثل من اقلن و خیلی از شماها میدونم که شما هم باور دارید به این خارجه، کنار هم نامشون ثبت میشه و مشخص میشن و پیدا میشن و ما اسم این رو جز عنایت خدا و معجزه چیز دیگه ای نمیتونیم. الله اینطوریه. خدا این قصه ها رو درست میکنه. اینها رو این اتفاق نیست. این قصه خدا درست کرده برای ماها که نشون بده که اولا شهدا زندن. ببینید همه زندن، ولی به خصوص خدا میگه ولا تحسبن الذين قتلوا فی سبیل الله امواتا. هم نگید همچین حسابی نکنید که شهید مرده. شهید زنده است. این قصه های ماست آقای بوذری که نشون بده که شهید زنده است و دستش بازه برای اینکه بیاد خودشو معرفی بکنه، ارتباط برقرار بکنه و اینا قصه. خدا با این قصه داره با ما حرف میزنه. ما هر شب داریم میمیریم، هر شب. والتی لم تمت فی منامها. ما هر شب در خواب یه دور داریم میمیریم، ولی باز دوباره بلند میشیم فکر میکنیم نمردیم. اصلا مرگ چیه؟ کی گفته؟ این حرفا چیه؟ فلان اینا میزنیم زیر کاسه کوزه هر چی. این قصه هاییه که آقای ابوالقاسمی شما که تو جمع ما بسیجی، جمع ما جانباز، جمع ما تو همین عملیات جانباز شدن و این ترکش 23 خرداد 67. بله بله. روز شهادت عبدالحسین هم 23 خرداد. عملیات آتش. بله. بعد که بچه‌ها بله. شما یه آیه‌ای داری که به بسیجی‌ها بخوره؟
یه آیه هم بیشتر نیست. حالا بخون. خدا در قرآن از واژه ربی یعنی آفرین. خدایی استفاده کرده و شاید هم اون شعر کجا ایده شده؟ مولانا که همه تو جبهه میخوندن اصلا ورد زبون بچه ها بود از این آیه گرفته شده باشه و کأی من نبی قاتل معه ربیون کثیر فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. مسترم اون کجاییدم بخون. اونو آره به یاد شهدا. جایید ای شهیدان خدایی کجایید ای شهیدان خدایی بلا جویان دشت کربلایی بلا جویان دشت کربلایی کجایید ای سبک باران عاشق کجایید ای سبک باران عاشق پرنده طرز مرغان هوایی پرنده طرز مرغان هوایی. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. گردباد باش، باد باش و گرد، خاک ناامید باز هم بگرد. لای بوته ها خفته یک شهید، کوه بود کوه، مرد بود مرد. گردباد باش، باد باش و گرد، گرچه خسته ای باز هم بگرد. آقا خیلی ممنون، متشکرم. خانم خیلی سپاسگزارم. آقای عزیز خیلی سپاسگزارم. کجایید ای سبکان عاشق پرنده طرز مرغان